به نام یگان آفریننده عالم هستی، امیدوارم هر جای این دنیا که هستید حال دلتون عالی باشه. بنده ابوذر حسنوند عموزاده هستم و با بخش چهارم از نمونه آزمون تشریحی گرامر درس اول پایه 12 در خدمت شما دوستان عزیز و نازنینم هستم. سوال چهارم، شکل صحیح افعال داخل پرانتز معلوم یا مجهول را بنویسید. پشتکار داشته باشید، امیدوار باشید و هوشمندانه کار کنید. دوستان عزیز، همونطور که مستحضر هستید، جمله مجهول، تأکید جمله مجهول بر مفعول جمله هست و در جمله مجهول در زمانهای مختلف افعال کمکی متناسب با اون زمان استفاده میشه و تغییراتی که در فعل جمله صورت میگیره، اگر چنانچه جمله مجهول باشه، فعل جمله باید شکل سوم فعل باشه. افعال در زبان انگلیسی با قاعده و بی قاعده تقسیم میشن. افعال با قاعده یعنی شکل دوم و شکل سومشون ایدی میگیره، اگر که آخرشون ای باشه فقط دی میگیره، و افعال مجهول که بی قاعده باشن باید شکل دوم و سومشون رو حفظ کنیم. برای قسمت مجهول ما شکل سومشون رو نیاز داریم. مثلا فعل make میشه made, paint, painted, sell, sold, use, used, built, built, allowed, bitten, injured, pronounced, repaired, woken up, stolen, invited, invented و remembered. به همین صورت، یعنی یکی از قسمت‌های سوال رو الان کامل جواب دادید. حالا میریم با توجه به افعال داخل پرانتز، فعل make، ساختن، درست کردن، جملات رو فعل مناسب با جملات رو قرار میدیم. glass جای خالی from sand. glass is made. جمله مجهول هست، مفعول رو داریم، فعل مجهول باید استفاده بشه. در زمان حال افعال کمکی am, is, are به علاوه قسمت سوم فعل که میشه made. شیشه از sand یعنی شن، ماسه، ساخته می شود. جمله دوم، the house was painted last month. خب دوستان دقت کنید، اینجا last یکی از علائم، یکی از مشخصه های زمان گذشته ساده، ترکیب last با قید زمان هست. last month، last night، last year. جمله سوم، stamps جای خالی in a post office. stamps are sold in a post office، یعنی تمبر ها فروخته می شوند در اداره پست. this word isn't used منفی است. isn't used very often. often یعنی اغلب. word یعنی کلمه. word نه، word. When was this bridge built این پل کی ساخته شد. bridge یعنی پل، build ساختن، درست کردن. جمله ششم، Are we allowed آیا ما اجازه داریم تو پاکیه اینجا پارک کنیم. جمله هفتم، My friend bought a dog last week الان دقت کنید، buy رو داریم، last week رو هم داریم، دیگه کاملا مشخصه که جمله مجهول در زمان گذشته باید استفاده بشه. my friend was bitten by a dog last week یعنی دوستم هفته پیش توسط یک سگ گاز گرفته شد. 3 people were injured in the accident یعنی 3 نفر در تصادف مجروح شدند، زخمی شدند، صدمه دیدند. How this word خب اینجا pronounced رو می نویسیم و is رو اضافه میکنیم. How is this word pronounced؟ این کلمه چطور تلفظ میشود؟ مثلا اینجا repaired رو داریم، دیگه فعل تغییر میکنه به repaired. A garage، garage or garage is a place where cars are parked.
are repaired. خب جمله 11 هم we were woken up by a loud noise last night. اینجا چون last رو داریم، ترکیب last با قید زمان رو داریم، فعل مجهول در زمان گذشته استفاده میشه. 12 somebody stole my bike a few days ago. خب یه نفر دوچرخم رو دزدید چند روز پیش. زمان گذشته است، ago را داریم، یکی از مشخصه های زمان گذشته ساده، ago قبل پیش با قید زمان هست. A few days ago, 2 years ago. خب 13 مورد، you invited to the party last week. Were you invited to the party last week؟ بازم last رو داریم، ترکیب last با قید زمان، مجهول در زمان گذشته. Alexander Graham Bell invented the telephone in 1876. Alexander Graham Bell تلفن رو در سال 1876 اختراع کرد. و 15 مورد، حافظ خب is mostly remembered for a special type of poetry، یعنی بیشتر اوقات به خاطر یک نوع خاص از شعر به یاد آورده می شود. خب همونطور که می بینید، چنانچه جمله مجهول باشه از شکل سوم فعل استفاده میشه، متناسب با زمان جمله مجهول. جمله معلوم، فعل کمکی مجهول هم اضافه میشه به قسمت سوم فعل. در ابتدای جملات مجهول هم مفعول رو داریم، در واقع جمله مجهول در جملات مجهول در واقع تأکید بر رابطه فعل و مفعول هست. پسیو وایس، پسیو وایس یعنی جمله مجهول، اکتیو وایس یعنی جمله معلوم. هر جا هستید زندگیتون پر از آرامش باشه. یادتون باشه شما به چیزی تبدیل میشید که بیشتر اوقات بهش فکر میکنید و تا موفقیت فقط و فقط یک تصمیم فاصله است. بهترین ها رو براتون آرزو میکنم. ارادتمند و دوستدار همیشگی شما، ابوذر حسنوند عموزاده. Have a nice time and be glad.